سلام دوستان. این داستان برای امشبتونه. لازم نیست گوش بدین، فقط بذارین صدام همراهتون باشه. امشب نوبت یه داستان شنیدنی به نام رمال باشی و حمال باشیه. قصه ای که قدم به قدم شما رو به همراه خودش میبره تا جایی که ذهنتون سبک‌تر میشه و استرس آروم آروم ازتون دور میشن و کم کم آماده میشین برای سفر شیرینی به دنیای آرام بخش خواب. اگر از قصه لذت بردین خوشحال میشم که از ما حمایت کنین. یکی بود یکی نبود. در زمان قدیم پیرمرد بینوایی که در بازار شهر باربر بود از صبح تا شب بارای سنگین رو به پشت میکشید و از دکانی به دکان دیگه و از انباری به انبار دیگه میبرد. با زحمت بسیار لقمه نانی در می آورد. با این حال همیشه شکرگزار خدا بود که میتونه با زور بازوی خودش یه لقمه نانی بخوره و دست احتیاج نزنه به دراز کنه دنبال کسی. اما بشنوید از زن جوان و باهوش این مرد زحمتکش. اون زمان هر هفته یک بار یه بخچه میبست و به حمام بزرگی که نزدیکی بازار شهر بود میرفت. در یکی از همون روزها وقتی زن به حمام رسید و در رختکن حمام رفت و بخچه‌اش رو در گوشه‌ای گذاشت، یک مرتبه دید در ورودی حمام باز شد و یه زن با چادر زرق و برقداری وارد حمام شد. یه دفعه همه دلاک‌های حموم که در رختکن حمام نشسته بودند از جا بلند شدند. دویدن جلوی زن و دور و برش حلقه زدن. بخچه زن رو گرفتن و با احترام زیاد بالای رختکن جای مناسبی برای او باز کردن. چند نفر رفتن برای پذیرایی از اون زن. چای و شربت و شیرینی و قلیان آوردن. خلاصه اونقدر تملق اون زن رو گفتن که زن باربر خیال میکرد که اون زن تازه وارد دست کم باید یکی از زنای حرم سرای پادشاه باشه. ولی یکم که گذشت و یکی از اون زنای کیسه کش حمام اومد، اونو به کناری کشید و ازش پرسید این خانم چه کسیه؟ از کجا اومده؟ زن کیسه کش با تعجب به زن باربر گفت عجب، چطور تو این زن رو نمیشناسی؟ آن زن رمال باشی است. بله، رمال پادشاه. زن آن باربر کلی تعجب کرد ولی دیگه چیزی نگفت و بعد از حمام کردن به خانه‌اش برگشت و در گوشه‌ای از خانه نشست و غمزده فکر میکرد. از جای خودش تکون نمیخورد تا اینکه بالاخره شب شد و شوهرش به خانه برگشت. مرد باربر که خسته و کوفته بود وقتی زن را در این حال دید بهت زده ازش پرسید چه خبر شده؟ خانه‌ات آتش گرفته یا کشتی‌هایت غرق شده؟ اما زن باز هم هیچ جوابی نداد. بالاخره یک ساعتی گذشت و باربر بیچاره فقط از زن سوال میکرد که چه اتفاقی افتاده. خلاصه بعد از کلی سوال و پرسش عاقبت زن به سخن در اومد و گفت امروز که به حمام رفتم دیدم که به زن رمال شاه چه احترامی میذاشتن و میگفتن زن رمال باشیه پادشاه و محترمه. وقتی پای اون زن به رختکن حمام رسید نمیدونی چی کار کردن. انگار زن سوگلی پادشاه به حمام اومده. همه کیسه کشا و دلاکا مثل پروانه دورش میچرخیدن. نبودی ببینی که چه ناز و تکبری داشت. یکی براش چای میریخت و یکی براش شربت و شیرینی میبرد. بخچه‌اش رو که نگم برات، بردن بالای دست حمام و باز کردن. نمیدونی چه رخت و لباسایی داخل بخچه‌اش بود. همه زردوزی و مروارید دوزی. اما من در پایین رختکن فقط با حسرت نشسته بودم و آه میکشیدم و نگاه میکردم و هیچ کسم بهم محلی نمیذاشت. مرد باربر خندید و گفت زن، وقتی از راه اومدم و دیدم چه حال و روزی داری و اون طور غم زده و بدبخت اون گوشه نشستی، هزار جور فکر و خیال به سرم زد.
آخه این موضوع که این همه غم و غصه نداره. تو این دنیا هر کسی جای و مقامی داره. شوهر تو حماله و شوهر آن زن رمال. از قدیم گفتن هر کسی را بهر کاری ساختن. زن رو به شوهرش کرد و گفت جانم، عزیزم، اشتباه تو در همین جاست که همیشه تو زندگیت خیال میکنی باید تا آخر عمرت حمال باشی و همینطورم حمال باقی بمونی. تو از صبح تا شب مثل الاغ بارهای سنگین رو میذاری رو دوشت و از این سر بازار میبری اون سر بازار. اما اگه هوش و حواست رو به کار بیاندازی و یه جور همت به خرج بدی، از همین فردا صبح میتونی شغلت رو عوض کنی. بگی من رمال هستم، نه حمال. من بهت قول میدم همین ظرف چند روز آینده کسب و کار سکه بشه و همین رمال پادشاه بیاد و جلوی تو لنگ بندازه. اون وقت توی حمامم همه دلاکا و کیسه کشا جلوی من دلا و راست میشن و بخچم رو هم میبرن بالا دست همه بخچه ها جا میدن و ازم کلی تعریف و تمجید میکنن. مرد باربر وقتی خوب به حرفای زن گوش کرد یکم فکر کرد. گفت مثل این که زن اصلا حواسش جمع نیست. بعد بهش گفت تو نمیدونی که رمالی کار آسانی نیست؟ باید آدم عالم باشه، طالع ببینه، فالگیری و رمالی بلد باشه، باید آینده رو پیش بینی کنه. من که از 1 ساعت دیگه خودم خبر ندارم چطور میتونم رمالی کنم؟ اما زن دست بردار نبود و با این حرفای مرد قانع نمیشد. میگفت بی خود نیست که حمال شدی، برای اینکه حاضر نیستی اون فکر بیفایده خودتو به کار میاندازی. رمالی 1000 برابر از حمالی آسون تره. فقط باید وسایل کارش رو فراهم کنی و این هم کار خیلی ساده ایه. تو فردا صبح کوله پشتی و چرخ دستی و بقیه وسایل حمالی رو میفروشی و با پول اون ابزار شغل رمالی رو تهیه میکنی. تازه منم یه جفت گوشواره طلا دارم و چند تا دستبند نقره که بهت میدم. همین فردا همه رو میفروشیم و با پولش دکان در گوشه از شهر اجاره میکنی و روی دوشیچه در بالای دکان مینشینی و منتظر مشتری میمانی. مرد کاربر که حسابی گیج و مبهوت شده بود، زن همینطور پشت سر هم جزئیات کار رمالی رو براش توضیح میداد، ادامه داد. شوهر عزیزم، از پیشگویی و طالع بینی اصلا نترس. مثل بقیه فالگیرها و رمالها هر چیزی به معنی که به ذهنت میرسه اون رو بگو. پشت سر هم ردیف کن و تحویل مشتری بده. شاید اول کار کمی مشکل باشه، ولی مدتی که بگذره وارد میشی و در حق بازی استاد میشی. اسم تو هم سر زبون ها میفته و هر مزخرفی که بگی مردم باور میکنن. مرد باربر که هنوز از حرفای زن چیزی دستگیرش نشده بود و کلی تردید داشت، خیال میکرد که این کار اصلا شدنی نیست. ولی همینطور گوش میداد و زن بعد از اینکه همه جزئیات کار رو براش شرح داد، در آخر حرف آخرش رو دوباره گفت. بهش گفت یا از فردا رمال میشی و من هم میشم زن جناب رمال باشی، یا اینکه همین فردا طلاقم رو میدی و من از زندگیت میرم. مرد حمال با اینکه از عاقبت کار میترسید، ولی به خاطر زنش که اونو از ته دل دوست داشت به ناچار حرفش رو قبول کرد و از فردای اون روز رفت و تمام وسایل کار حمالی رو فروخت و زنش هم همین طلاها و نقره هایی رو که داشت به پول تبدیل کرد و آن مرد باربر با پولی که به دستش اومده بود اولی دکانی اجاره کرد که وسایل و ابزار رمالی می‌فروخت. بعد از آن در شهر به راه افتاد و پرسان و جویان در گوشه‌ای دوردست برای کار خودش
یه چیز مناسبی اجاره کرد. حصیر پاره‌ای که در خانه داشت آورد و کف آن انداخت. بر روی تشکه‌ای که بالای دکان انداخت نشست و بعد صفحه رمالی رو جلوی خودش گذاشت و تاس‌ها را به دست گرفت و منتظر مشتری ماند، بدون اینکه از رمالی هیچ سررشته‌ای داشته باشه و از طالع بینی چیزی بداند. گاهی در دل خودش زن لجباز خودش را نفرین می‌کرد که او را به چنین کاری انگاشته که عاقبتش را نمی‌داند و حتی می‌ترسد که نکنه حرف‌های بی ربطی بزند و خودش و آبرویش را به باد بدهد. در همین فکرها بود که یک دفعه 4 نفر خنجر به دست و به کمر با سر و لباس خاک‌آلود وارد شدند و روبروی او نشستند. سرکرده آن 4 نفر به زبان آمد و گفت: رمال باشی و طالع بین عزیز، مرگ و زندگی ما دست توست. ما در جستجوی قاطر گم شده‌ای کاروان هستیم. کاروان ما از جای دوری چندین خروار طلا و نقره و چیزهای قیمتی همراه داشت که می‌خواست به خزانه پادشاه ببرد و تحویل دهد. تا نزدیکش ظهر بدون هیچ تردید و حادثه‌ای راحت آمدیم، ولی در نزدیک اینجا متوجه شدیم که قاطری که 3 کیسه بزرگ نقره بارش کرده بودیم نیست و گم شده. هرچه اطراف و دور و برمان را گشتیم اثری از آثارش پیدا نکردیم. حالا تو به ما رحم کن، رمال باشی عزیز. اگر به ما کمک نکنی و قاطر گم شده را پیدا نکنیم، پادشاه عصبانی می شود و به هیچ کدام از ما رحم نمی کند و همه ما را چون مسئول این کاروان بودیم به دست میر غضب می سپارد. رمال باشی سابقا حمال دلش پاره شد. ترس به جانش افتاد. به خودش فشار می آورد که چه کار کند که آنها متوجه ترس و اضطرابی که به جانش افتاده نشوند. اول صفحه رمالی را پیش کشید و چند باری تاس‌ها را روی صفحه انداخت، ولی چیزی از صفحه و از تاس‌ها سر در نیاورد. به کاروان سالار و اطرافیانش نگاه کرد. دید بدون هیچ حرف و حدیثی فقط ایستادند و حرکاتش را زیر نظر گرفتند و منتظر جوابی از حمال باشی هستند. حمال چاره ای ندید جز اینکه حرفهای بی ربطی پشت سر هم ردیف کند تا بتواند حرفی به آنها گفته باشد. عاقبت چند دقیقه‌ای که گذشت و همانطور چشمهایش را بسته بود و فکر میکرد به حرف آمد و گفت: همین عصای بروید و 2 من نخود و کشمش بخرید. همه را 4 قسمت کنید. بعد هر کدام 1 قسمت از آنها را بردارید. آن وقت هر 4 نفر در یک مسیر مستقیم پشت سر هم و با یک فاصله چند متری حرکت کنید. نفر اول در قدم اول باید فقط 1 نخودچی بخورد. نفر دوم 1 کشمش. نفر سوم 1 نخودچی و نفر آخر 1 کشمش. دفعه بعد برعکس، یعنی نفر اول 1 کشمش، نفر دوم 1 نخودچی، نفر سوم 1 نخود و نفر چهارم 1 کشمش. ترکیب نخودچی و کشمش خوردن رو عوض کنین و مستقیم به جلو پیش برین و فقط به جلو نگاه کنین. همین که نخود و کشمش هاتون تموم شد به قاطر گم شده خود میرسید. کاروان سالار با خوشحالی 3 سکه طلا جلوی او گذاشت و بهش قول داد اگر قاطر گم شده را پیدا کنند 10 سکه طلای دیگر هم به او پاداش میدهد. بعد هر 4 نفر از دکان رمال بیرون رفتن و 2 تن نخود و کشمش خریدن. بعد به دستور رمال عمل کردند. هر 4 نفر در یک صفحه مستقیم و پشت سر هم ایستادند و به راه رفتن ادامه دادند. بعد شروع به خوردن نخود و کشمش ها به همان ترتیبی که رمال گفته بود کردند و
رفتند تا اینکه عاقبت نخود و کشمش‌هایشان تمام شد. بعد جلوی خودشان را که نگاه کردند قاتل گم شده را پیدا کردند که در میان بیابان مشغول علف خوردن بود. جلو دویدند و با تعجب دیدند که بارش هم همانطور دست نخورده مانده. بعدم خرم و خوشحال قاتل گم شده را بردند و به کاروان رساندند. دوباره به نزد دکان رمال برگشتند. وقتی رسیدند رمال روی تشیچه ته مغازه‌اش نشسته بود و در این فکر بود که اون مزخرفاتی را که از ترس به هم بافته و تحویل آن 4 نفر داده اگر به نتیجه نرسد چه رسوایی بزرگی به بار می آید. اما وقتی رمال به خودش آمد کاروان سالار و همراهانش را دید که خرم و خوشحال جلوی او ایستاده بودند. هر 4 نفر چنان با عزت و احترام به او نگاه می‌کردند که کم مانده بود دلا شوند و دست و پای او را ببوسند. کاروان سالار همان لحظه دست کرد و دست که طلا جلوی رمال گذاشت و گفت: تو جان همه ما را نجات دادی. ما به دستور تو عمل کردیم و به محض اینکه نخود و کشمش‌هایمان تمام شد قاتل گم شده را در ویرانه‌ای پیدا کردیم. بعد از تشکر از رمال از دکانش بیرون رفتند. بعد از رفتن کاروان سالار و همراهانش رمال سابقا حمال با خوشحالی از جا بلند شد و سری در دکانش را بست و به طرف خانه‌اش به راه افتاد. وقتی به خانه رسید شروع کرد به تعریف کردن داستان، از اول تا آخر جریان رو برای زنش تعریف کرد. زن که سر از پا نمی شناخت با خوشحالی گفت: دیدی شوهر عزیزم؟ دیدی که رمالی 1000 بار آسان تر از حمالی است؟ وانگهی تو فقط در یک روز 12 سکه طلا عایدت شده. این پول رو با 20 سال حمالی هم گیر نمی آوردی. تازه این اول کار است. من مطمئنم کاروان سالار و همراهانش این داستان را در همه جا و به خصوص برای کل دربیاریان و بزرگان تعریف می کنند. داستان تو را با 1000 جور شاخ و برگش که بهش می دهند به گوش همه می رسانند. از این به بعد هر کس هر جور گرفتاری براش پیش بیاید نزد تو خواهد آمد. اما شوهر زن هنوز با ترس و لرز از کار و حرفه جدیدش حرف میزد و میگفت: زن، من این بار شانس آوردم که حرفای بیهوده و بی سر و تهی که زدم به نتیجه رسید. اما فردا معلوم نیست چه اتفاقی بیفتد و چه شود. از کجا معلوم که فردا کسی بیاید و چیزی بخواهد که من حرف احمقانه‌ای بزنم و کار از آن چیزی که هست بدتر شود. آن وقت می‌دانی چه بلایی به سر من می‌آید؟ زن دوباره گفت: نترس، با دلگرمی و اطمینان به کارت ادامه بده. از 100 تا حرفی که میزنی یکیشم که درست از کار در بیاید برای 7 پشتمان بس است. وانگهی بعد از مدتی که کارت گرفت و اسم و رسمی پیدا کردی، آن وقت هر مزخرفی که بگویی شنونده طوری حرفایت را تایید و توصیف می کند که تو همیشه در کارت برنده می شوی. حرفای زن جوان و باهوش در دل شوهر نشست. فردا زودتر از روز قبل به دکان رفت. روی همان دوشیچه معروفش نشست و صفحه رمالی را گذاشت جلویش و تاسها رو هم به دست گرفت. باز منتظر مشتری ماند. اما هنوز ساعتی نگذشته بود که یه وقت متوجه شد 3 نفر با لباسهای گران قیمت و زربافت وارد دکانش شدند. در همان نظر اول رمال باشی ما آنها را شناخت. نفر اول حکمران شهر بود. نفر دوم داروغه.
چنان رمال بیچاره ترسیده بود که میخواست زمین دهن باز کند و او را ببلعد. در دلش 1000 بار زنش را نفرین کرد و با خودش گفت ای وای، چه بر سرم آمد؟ قطعاً این 3 نفر آمدند که مرا بازداشت کنند و ببرند که چرا بی جواز و بی صلاحیت رمالی می کنم. اما این فکر خیلی زود از سرش بیرون رفت، چون اگر اینطور بود 2-3 نفر از گزمه ها می آمدن و او را به زندان می بردن. در این گونه کارهای پیش پا افتاده شخصیت های بزرگی مثل حکمران و داروغه دخالت نمی کنند. تازه در شأن آنها نیست که بیایند و رمال بینوا و بدبختی را بازداشت کنند و ببرند. پس چاره را در آن دید که ساکت و آرام بنشیند تا حکمران و داروغه حرفهایشان را شروع کنند. همان لحظه حکمران و داروغه رفتند و روی سکویی کنار دکان رمال نشستند. اول حکمران به حرف آمد و گفت چیه رمال؟ حتما تعجب میکنی که ما را در اینجا میبینی. دیروز کاروانسالار و همراهانش آمدند و به ما گفتند که با کمک تو توانستند قاتل گم شدهشان را پیدا کنند. آن وقت ما متوجه شدیم که رمال بزرگی در شهر ماست و در گوشه‌ای پرت دکان کوچکی دارد. حالا آمده ایم که از تو کمک بگیریم. بعد برای رمال تعریف کردند که داستان ما از این قرار است که مدتی قبل دزدان نابکار آمدند و در خزانه پادشاهی چاهی زدند. بعدم همه موجودی خزانه را دزدیدند و بردند. در این چند وقت ما هرچه گشتیم و هرچه دور و اطراف شهر را زیر نظر گرفتیم، نه از دزدها اثری پیدا کردیم و نه از آن اثرهای گرانبها که دزدیده شده بود. پادشاه به ما 50 روز وقت داد که آن ثروت بی حساب را که دزدها از خزانه اش دزدیدند را پیدا کنیم و تحویل خزانه دهیم. فقط 10 روز از آن زمان پادشاه برایمان فرصت باقی مانده. در این 10 روز اگر دستمان به جایی بند نشود و سرنخی پیدا نکنیم، احتمال دارد که پادشاه ما را به دست میرقصب بدهد. حکمران در آن لحظه نفسی تازه کرد و بعد 50 سکه طلا در آورد و به رمال داد. بعد گفت این 50 سکه فعلا پیش پرداخت ماست. اگر موجودی خزانه پادشاهی را پیدا کنی و به ما نشان دهی، آن وقت است که هر چه بخواهی ما به تو می دهیم. حتی ترتیبی می دهیم که تو جای رمال باشی مخصوصش را بگیری. رمال سابقا حمال شهر با اینکه مضطرب و هراسان شده بود که مبادا دروغی بگوید که سرش بالای دار برود، ولی خودش را آرام و بیخیال نشان داد و برای اینکه فرصتی داشته باشد تا بتواند حرفهای چرت و پرتی را به هم ببافد، اول چند دقیقه حرفی نزد. کمی ساکت ماند، ولی بعد گفت تا فردا به من مهلت بدهید تا تصمیمم را بگیرم. الان بروید و فردا صبح همین ساعت بیایید، بلکه بتوانم خبر خوشی به شماها بدهم. حکمران و داروغه با خوشحالی و امید از جایشان بلند شدند و رفتند. رمال را با کلی فکر و خیال و با غم غصه هایش تنها گذاشتند. رمال بعد از رفتن آنها حال و اوضاع خودش را نمی‌فهمید. 1000 بار فحش و ناسزا نثار خودش زنش می‌کرد که نفهمیده و نسنجیده پایش را از گلیمش درازتر کرده. دکان رمالی باز کرده و حالا نمی‌داند چه کند. حالا باید چطور جواب حکمران و داروغه را میداد؟
مخفیگاه دزدان و موجودی خزانه پادشاهی را چطور می توانست پیدا کند؟ او حسرت روزهایی را می‌خورد که حمالی می‌کرد و بارهای سنگینی را به کول می‌گرفت و از این سر بازار به آن سر می‌برد و چند درهمی به دست می‌آورد، ولی با فکر و خیالی آسوده می‌خوابید. اما بشنویم از دزدان خزانه پادشاهی که در همه جا بودند و آن روز هم سایه به سایه حکمران و داروغه به در دکان رمال رفته بودند و همه حرفهای حکمران و داروغه و رمال رو شنیده بودند. سردسته دزدها که شنیده بود این رمال چقدر عجیب و ساده و آسان قاطر گم شده آنها را پیدا کرده و حالا در چند قدمی دکان رمال صدای آنها را شنیده که به حکمران و داروغه می گفت فردا صبح بیایید که خبرهای خوبی را به شماها بدهم. آن وقت رو به چند نفر از دزدانی که به همراهش بودند کرد و به گوشه‌ای کشید و گفت رفقا، این رمال را دست کم نگیرید. از کار دیروزش پیداست که از همه چیز باخبر است. حتی می‌داند که ما که هستیم و کجا هستیم. حتی می‌داند موجودی خزانه پادشاه را کجا پنهان کردیم. باید صبر کنیم تا خسته شود و از دکانش بیرون بیاید. آن وقت سایه به سایه‌اش برویم و ببینیم و بفهمیم که کجا می رود و چه کار می کند. غافل از این که رمال بینوا چنان خودش را باخته بود که اگر از ترس زنش نبود 2 پا داشت و 2 پای دیگر قرض می کرد و از آن شهر فرار می کرد. تنها امیدش فقط این بود که به خانه برود و با زن زرنگش مشورت کند بلکه راه فراری از این مخمصه پیدا کنند. به همین علت اون روز زودتر در دکانش را بست و بیرون آمد. آهسته آهسته به طرف خانه‌اش به راه افتاد. از بس توی فکر حرفای حکمران و داروغه فرو رفته بود چند باری نزدیک بود پایش به سنگی که جلوی راهش بود گیر کند و به زمین بخورد. اما سرکرده دزدان و همراهانش که سایه به سایه‌اش می رفتند خیال می کردند که او در خیالات و افکارش فرو رفته تا بتواند از همه اسرار جهان سر در بیاورد. رمال همچنان می رفت و در هیچ کجا مکث نمی کرد جز چند دقیقه‌ای در کنار بساط یک میوه فروشی رسید و کمی انجیر خرید. بعد از آنجا یک راست به طرف خانه رفت. دزدها هم به دنبالش. وقتی که رمال به خانه رسید دزدها در تاریکی و در نزدیکی خانه‌اش منتظر ماندند. رمال که از همه جا بیخبر بود و از چیزی خبر نداشت همچنان مضطرب و هراسان به خانه رسید. اما زنش جلو آمد و با روی خوش از رمال باشی قصه ما استقبال کرد. رمال انجیرهایی را که خریده بود را به دست زنش داد. زن فرصت نداد که شوهر به بخت برگشته چیزی بگوید یا از بخت بد و اتفاقی که برایش افتاده بود گلایه کند. سری با خوشحالی رو به رمال کرد و گفت عزیز دلم، شوهر محبوبم، بگو ببینم امروز چه کار کردی؟ امروز چقدر درآمد داشتی؟ رمال دهن باز کرد و گفت میدانم قبول کردنش برایت سخت است، ولی باور میکنی اگر بگویم امروز 50 سکه طلا نصیبم شد؟ زن خندید و گفت عزیزم، بی خود و بی جهت نبود که مدتها اصرار می کردم که دست از حمالی برداری و رمال شوی. رمال
شروع کرد به تعریف کردن کل ماجرایی که برایش اتفاق افتاده بود. برای زنش تعریف کرد و با غم و غصه گفت: زن، نمیدانم فردا باید به حکمران و داروغه چه بگویم. اگر حرف بی ربطی بزنم و حکمران و داروغه بو ببرن که تا چند روز پیش حمالی می کردم و هیچ سررشته ای از رمالی ندارم، معلوم نیست چه بلایی بر سرم بیاورن. زن او را دلداری داد، اما رمال ترسیده بود و به هیچ دلیلی آروم و قرار نمی گرفت. مرتب با صدای بلند فریاد می زد و رو به آسمان کرده بود و می گفت: خدایا، خداوندا، مگر من چه گناهی مرتکب شده بودم که این چنین در دام افتادم؟ این بنده بدبخت تو با ندانم کاری و با پای خودش به این دام افتاد. در همین وقت دزدها که تا همان لحظه پشت در خانه رمال منتظر مانده بودند حسابی خسته شده بودند و به راهنمایی سرکرده خود از دیوار خانه رمال بالا رفتند تا به بالای بام بروند. همان لحظه سرکرده دزدان که زودتر و اول از همه به بالای بام رسیده بود صدای حمال را شنید که می گفت: خدایا، این بنده بدبخت و ندانم کار تو خودش به دام افتاد. دزد به خیال آنکه رمال دارد درباره او حرف میزند مات و مبهوت شد و گفت: این مرد سالار و سرور همه جادوگرهای دنیاست. از داخل اتاقش همه جا را می‌بیند و می‌داند که ما از روی دیوار به بالای بام آمده ایم. رمال بیخبر از آنچه بر بالای بام خانه‌اش می‌گذشت نگاه به زنش می‌کرد که داشت انجیرها را به جای آنکه دانه دانه داخل دهانش بگذارد دوتا و پشت سر هم می‌خورد. در واقع آنها را می‌بلعید. رمال که ترسیده بود انجیرها در گلوی زنش گیر کند و بلایی بر سرش بیاید فریاد زد: آهای، آهای، چه خبره؟ اینطور نه، یکی یکی. سرکرده دزدها بهتش زده بود، چون همان موقع دزدها می‌خواستند دو نفر از دیوار بالا بیایند و او اشاره به آنها فهماند که یکی یکی و بی سر و صدا از دیوار بالا بیایند و دیگر برای سرکرده دزدها شکی نمانده بود که رمال از جزئی ترین مسائل هم با خبر است و حتی می‌داند که آنها چطور نفس می‌کشند. چاره را در آن دید که با همراهانش قضیه را در میان بگذارد. دزدها وقتی داستان را از زبان سرکردهشان شنیدند یکه خوردند و به سرکردهشان گفتند که هرچه سریعتر راه چاره‌ای پیدا کند. سرکرده دزدها فکری کرد و گفت: با این رمال که همه چیز را می‌داند و می‌بیند نمی‌شود در افتاد. اگر دیر بجنبیم فردا همه چیز را به آنها نشان می‌دهد و همه ما را می‌برند کنج زندان. بعید هم نیست که من و چند نفر از شما را هم به دار بزنند. چاره کار در این است که برویم و با خود رمال معامله‌ای بکنیم و دست کم بتوانیم خودمان را از دست این مخمصه نجات دهیم. دزدها گفتند: ما گوش به فرمان تو هستیم. هر کاری که تو بگویی و مصلحت است ما انجام می‌دهیم. سرکرده دزدها بدون هیچ مکث و معطلی از بالای دیوار به داخل حیاط پرید و فریاد زد: آهای، آهای، صاحب خانه. رمال که صدای سرکرده دزدها را شنید با کلی ترس و لرز از اتاقش بیرون آمد و فریاد زد: چیه؟ چه خبر است؟ کی آنجاست؟
سرکرده دزدها جلوتر آمد. رمال که هیکل غول‌آسای او را دید نزدیک بود از ترس از حال برود. قبل از اینکه رمال چیزی بگوید سرکرده دزدها گفت: رمال عزیز، ما همگی می‌دانیم که تو خیلی دانایی و از همه چیز خبر داری، اما بگذار بگویم که من رئیس دزدها هستم. ما 40 نفر هستیم و ما بودیم که همگی با هم رفتیم و داخل خزانه پادشاهی همه وسایل گران قیمت خزانه پادشاه را دزدیدیم. بعد هم همه را در خرابه‌ای پای دیوار چوبی کلبه‌ای زیر خاک پنهان کردیم. حالا آمدیم با تو معامله‌ای کنیم. ما هیچ حرفی نداریم که موجودی خزانه پادشاه را به تو تحویل دهیم، به شرطی که تو هیچ نشانه‌ای از ما به حکمران و داروغه ندهی. ما هم می رویم دنبال کارمان تا ببینیم بعدها چه می شود. رمال که گیج شده بود بدون اینکه چیزی را به روی خودش بیاورد که از حرفای او چیزی نفهمیده، با معامله آنها موافقت کرد و سرکرده دزدها و همراهانش از او تشکر کرده و راهشان را گرفتند و رفتند. وقتی که دزدها رفتند، زن رمال که همه چیز را از داخل اتاق شنیده بود، وقتی که شوهرش را گیج و حیران در کنار خود دید لبخندی زد و با خونسردی به رمال گفت: حالا دیدی که حق با من بود؟ حالا کم کم همه شهر باورشان می شود که تو از همه چیز با خبری و هر کس هر کاری بکند چون فکر می کند تو از همه چیز با خبری، خودش می آید و خودش را لو می دهد. اگر حوصله کنی و کمی هوش و استعدادت را به کار بیاندازی، خود به خود همه قضایا حل می شود. از همین حالا مثل آفتاب برایم روشن است که شوهر من می شود رمال پادشاه. جناب آقای رمال باشی که من هم می شوم بانوی محترم جناب آقای رمال باشی. آن وقت است که در رختکن حمام بخچه‌ام را در بالای همه بخچه‌ها جا میدند و همه کیسه کش‌ها و دلاک‌های حمام جلوی من دلا و راست می شوند. خلاصه فردا صبح شد و دوباره رمال سابقا حمال داستان ما به دکان کوچک خود رفت. بعد از ساعتی که گذشت سر و کله حکمران و داروغه پیدا شد. وقتی به داخل دکان رمال آمدند، رمال که روی دوشیچه معروفش نشسته بود با خونسردی تمام لبخندی به حکمران و داروغه زد و بعد از آنها قول گرفت که با دزدها کاری نداشته باشند و نام و نشانی دزدها را از او نپرسند، فقط جای دقیق گنجینه به سرقت رفته پادشاه را به آنها بگوید. حکمران و داروغه قول دادند که چیز اضافی نپرسند. بعد رمال جای دقیق گنجینه را به آنها گفت و آنها رفتند. چند ساعتی نگذشت که آنها همه طلاها را پیدا کردند و به خزانه منتقل کردند. رمال هم چند سکه‌ای طلا به عنوان پاداش نصیبش شد. نام او بر سر زبانها افتاد. در زبان خیلی کوتاهی دیگر در شهر کسی نبود که این رمال عجیب را نشناسد. در هر گوشه و کناری از شهر که می رفتند قصه‌ای یا حکایتی از کارهای شگفت‌انگیز او برای هم حکایت می کردند. قصه‌ای که روح رمال سابقا حمال ما از آن بیخبر بود. کم کم
همه شهر معتقد شده بودند که هیچ چیزی در دنیا نیست که روح رمال از وجود آن بیخبر باشد. بعد از گذشت مدت کوتاهی این قضایا به گوش پادشاه شهر هم رسید. به همین علت چند روز بعد که انگشتر گرانبهای دختر پادشاه گم شد و رمال باشی مخصوص دربار نتوانست چیزی درباره انگشتر دختر پادشاه بگوید، رمال سابقا حمال را خبر کردند و بردند به حضور پادشاه. پادشاه و درباریانش در تالار خصوصی جمع شده بودند. دختر پادشاه هم کنار تخت پدر ایستاده بود. پادشاه رو به رمال کرد و گفت: ببین رمال باشی، من انگشتر دخترم را از تو میخواهم. شنیدم که تو از همه اسرار شهر با خبری. حالا وقت آن رسیده که امتحان پس بدهی. وانگهی با اینکه دخترم زر و زیور فراوانی دارد، ولی به این انگشتر بیشتر از بقیه زیورآلاتش علاقه‌مند است و میگوید هر وقت این انگشتر را دست میکند و در انگشتانش میبیند احساس آرامش میکند. حالا که میدانی موضوع چیست، بگو ببینم انگشتر دختر من کجاست؟ چه کسی آن را دزدیده؟ چه کسی جرأت کرده و انگشتر دختر من را برداشته و کجا پنهانش کرده؟ رمال همانطور گیج و بهت زده در وسط تالار ایستاده بود و همه درباریان پادشاه هم دورش ایستاده بودند. رمال بیچاره در دل خودش فقط زنش را نفرین میکرد و با خودش میگفت چرا اینطور فریب خوردم و اینطور خودم را گرفتار کردم. یقین داشت که اگر این بار حرف بی ربط و احمقانه‌ای بزند دیگر مچش باز می شود و شهرت افسانه‌ایش به باد می رود. همانطور که رمال بخت برگشته در فکر بود و حرفی نمیزد، پادشاه که طاقتش طاق شده بود حرفی نزد و فوراً رو به رمال کرد. به او گفت فوراً جوابم را بده. رمال آهی کشید. گفت چرا حرفی نمیزنی؟ چرا آه میکشی؟ بگو ببینم انگشتر گم شده دخترم کجاست؟ رمال باز چون حرفی نداشت ساکت ماند. گیج و حیران به اطرافش نگاه کرد. نگاهی به سمت راست، نگاهی به سمت چپ، به سقف و کف تالار چشم دوخت. نگاهش در آخر به سوراخ کوچکی که در میان سنگ فرش‌های تالار بود خیره شد. باز پادشاه با صدای بلندتری فریاد زد: چرا ماتت برده؟ حرف بزن، بگو ببینم انگشتر دخترم کجاست؟ رمال که دیگر نمیتوانست بیشتر از این ساکت بماند و حرفی نزند، سرش را بلند کرد و گفت: قربان، من چیزی نمیبینم جز یک سوراخ. هنوز این حرف از دهان رمال بیرون نیامده بود که ناگهان دختر پادشاه از خوشحالی فریادی کشید و گفت: پدر، رمال درست میگوید. حالا یادم آمد. دیروز که میخواستم به حمام بروم انگشترم را از دستم در آوردم و گذاشتم داخل شکاف دیوار. بعد سریع و با عجله از تالار بیرون رفت. چند دقیقه بعد دختر پادشاه برگشت و انگشتر را به همه نشان داد. درباریان همه شروع به تشویق کردن رمال کردند. دختر پادشاه هم از او تشکر کرد. پادشاه رو به رمال کرد و گفت: از امروز به بعد
رمال تالار من تو هستی. معلوم می شود هر آنچه که مردم در مورد تو می گویند حقیقت داشته. تو باید از این به بعد همه جا با من و در کنار من باشی. به هر کجا که باشم تو می توانی بدون هیچ اجازه‌ای نزد من بیایی و اگر مطلب مهمی به نظرت می رسید با من بازگو کنی و به من بگویی. از آن روز به بعد رمال داستان ما تبدیل شد به رمال باشی مخصوص پادشاه و زن جوان و باهوش او هم شد بانوی محترم رمال باشی. از آن روز به بعد هرگاه زن رمال به حمام می رفت همانطور که آرزویش بود بقچه‌اش را بالای همه بقچه ها قرار می دادند و جلوی او همه دلاک ها و کیسه کش ها دلا و راست می شدند. اما قضایا به همین جا تمام نشد. رمال باشی هر روز از خود یه هنر تازه‌ای نشان میداد و نزد پادشاه هر روز عزت و احترامش بیشتر میشد. پادشاه هم به وجود رمال افتخار میکرد و میگفت بهترین رمال دنیا را من در تالار و نزد خود آورده‌ام. آن را هر کجا میرفت با خود میبرد. روزی از همین روزها که پادشاه میخواست به شکار برود تصمیم گرفت رمال باشی را هم با خودش به شکارگاه ببرد. از قضا وقتی پادشاه سوار اسب سفیدش شد ملخی پرواز کنان آمد و روی زین اسبش نشست. پادشاه سعی کرد هر طوری میتواند آن ملخ را بگیرد، اما ملخ هر بار از دستش فرار میکرد و دوباره روی زین اسب و یک طرف دیگر مینشست. در همان موقع پادشاه و همراهانش به گله آهویی که فاصله زیادی با آنها نداشت رسیدند. اما پادشاه آنقدر با آن ملخ مشغول شده بود که هیچ توجهی به آن گله آهو نکرد و به جای آن که تیری در کمان بگذارد و آهویی شکار کند تمام هوش و حواسش متوجه ملخ شده بود. ملخ که از دست پادشاه فرار کرده بود دوباره رفت و روی زین اسب نشست. این بار پادشاه بیشتر از قبل حواسش را جمع کرد و با یک حرکت سریع ملخ را گرفت. آنقدر خوشحال شده بود که با خودش فکر می‌کرد یک بار دیگر رمال باشی خودش را امتحان کند. پس با صدای بلند رمال را صدا کرد و گفت آهای رمال باشی، تو می‌دانی من چه چیزی در دستم پنهان کردم؟ اگر بگویی من می‌فهمم که تو واقعاً از همه اسرار غیب با خبری. رمال باشی رویش را برگردان تا پادشاه رنگ پریده‌اش را نبیند. در همین حال با خودش فکر می‌کرد اگر حرفایی از خودش ببافد و به پادشاه تحویل دهد احتمال دارد پادشاه از مقام بالایی که به تازگی به او داده خلعش کند. در همان حین در دلش طبق سنوات گذشته به زنش بد می‌گفت که چنین گرفتاری دائمی برایش درست کرده. رمال بیچاره آنقدر مایوس شده بود که در وصف حال و روز خودش زیر لب زمزمه می‌کرد ملخک، آی ملخک، یک بار جستی ملخک، دو بار جستی ملخک، بار سوم در مشت آهنین پادشاه گیر افتادی ملخک. همانطور که رمال زیر لب زمزمه می‌کرد پادشاه که زمزمه زیر لبش را شنید فریاد زد آهای چه میگویی؟ چرا زیر لب زمزمه میکنی؟ با صدای بلند بگو.
رمال با کلی ترس و لرز گفت: جناب پادشاه، عرض کردم ملخک آی ملخک، یک بار جستی ملخک، دو بار جستی ملخک، بار سوم در مشت آهنین پادشاه گیر افتادی ملخک. پادشاه با شنیدن حرفای رمال فریاد زد: آهای، کجایی؟ به خزانه بگو دهان این مرد را از طلا و جواهر پر کنند. بعد در همان حال مشتش را باز کرد و ملخی که در دستش گیر افتاده بود بیرون پرید. رمال باشی در همین حین دهانش از تعجب باز مانده بود و تازه می‌فهمید آنچه کار در وصف حال خودش گفته بود باز هم پادشاه طور دیگری تعبیرش کرده، باز هم به حساب ملخ گرفتن خودش گذاشته بود. این قضیه باعث شد که مقام و عزت رمال باشی باز هم از قبل بالاتر برود و به فرمان پادشاه خانه‌ای در جوار قصر به او دادند که با زن جوان و باهوشش آنجا زندگی کند و همیشه نزدیک و در دسترس پادشاه باشد. آن زن که یک روز آرزو می‌کرد بخچه‌اش را در رختکن حمام بالاتر از همه بخچه‌ها جای دهند، از آن پس با زنان درباری به حمام شهر می‌رفت و گاهی هم دستور می‌داد که حمام را برای او غرق کنند. به این ترتیب رمال باشی قصه ما ثروت زیاد و دم و دستگاهی برای خودش پیدا کرده بود که بیشتر اوقات انیس و مونس پادشاه بود. اما هرچه ثروت و جاه و جلال رمال باشی بیشتر میشد، ترس و دلهره بیشتری وجودش را فرا می گرفت و بیشتر از آن اوضاع می ترسید که مبادا یک وقت اتفاقی بیفتد و بند را به آب دهد و آبرو و حیثیتش به باد برود. از آن بالایی که به سختی خودش را کشانده با سر به زمین بخورد. گاهی با خودش فکر می کرد و به خودش می گفت: این چه زندگی است که برای خودم درست کردم؟ حتی یک لحظه نمی شود که با خیال راحت دراز بکشم و بخوابم. روزها دلواپس و نگران و شبها هم خواب آروم و راحتی ندارم. ای کاش دوباره حمال می شدم و برای یک لقمه نان از صبح تا شب بار به دوش می گرفتم و از سر تا ته بازار می بردم، ولی شب یک لقمه نان می خوردم و با خیال راحت می خوابیدم. زنم بخچه‌اش را در حمام محله پایین تر از همه بخچه ها باز می کرد و از من نمی خواست چنین کاری را شروع کنم و به این مقام نمی رسیدم که بخواهم مدام با آتیش دست و پنجه نرم کنم و با آتیش بازی کنم. خلاصه هر روز رمال باشی ما خودش را سرزنش می کرد و ترس و نگرانی طوری به جانش افتاده بود که یک روز تصمیم گرفت برود و خودش را به دیوانگی بزند قبل از اینکه آبرو و اعتبارش به باد برود و رسوایی به بار بیاورد. به خاطر همین آن روز برای اینکه پادشاه و درباریان دیوانگیش را باور کنند لباسش را پاره کرد و موهایش را چنگ زد و پریشان کرد. بعد با همان وضع عجیب به سمت تالار بزرگ قصر پادشاه دوید. پادشاه که روی تختش در میان درباریانش نشسته بود وقتی چشمش به رمال باشی افتاد تعجب کرد. تا آمد به رمال چیزی بگوید رمال باشی فرصت نداد و فریاد زنان جلو دوید و به پادشاه حمله کرد. تاج پادشاه را از روی سرش برداشت و بر روی زمین پرتاب کرد. همه درباریان با ترس و وحشت به جلوی پادشاه دویدند و
پادشاه شمشیرش را از غلاف بیرون کشید تا به سمت رمال برود. ناگهان چشمان پادشاه و درباریان به یک ماری افتاد که از زیر تاج پادشاه به بیرون خزید. پادشاه ناراحتی و خشم خودش را فراموش کرد و از تخت پایین آمد. سمت رمال باشی رفت و دست رمال باشی را گرفت و گفت: تو جان مرا نجات دادی. اگر 1 دقیقه دیرتر رسیده بودی کار من دیگر تمام شده بود. رمال باشی که قصد داشت اول دیوان بازی در بیاورد با ناامیدی رفت و در گوشه ایستاد و دیگر حرفی نزد. اما پادشاه رو به درباریانش کرد و گفت: وقتی رمال باشی با آن لباسهای پاره و موهای آشفته و حال پریشان وارد شد، من حس کردم او چیزی را پیش بینی کرده و با سرعت آمده تا به من اطلاع دهد. این ماجرا باز هم باعث شد که مقام رمال باشی بالاتر برود و بیشتر از قبل به پادشاه نزدیک شود. حتی پادشاه به رئیس تشریفاتش دستور داد عالی ترین مقام مملکتی را به رمال باشی بدهند. اما رمال باشی همانطور نگران و ناراحتی بعد از این ماجرا بیشتر می شد. به این فکر افتاد که یک بار دیگر و یک روز دیگر اعضای دیوانه ها را در بیاورد که بلکه پادشاه و درباریانش بیخیالش شوند و پادشاه او را از خدمت معاف کند و دست از سرش بردارد. رمال مطمئن بود که این دفعه بی تردید موفق خواهد شد. رمال باشی می دانست که پادشاه هر روز صبح بعد از بیدار شدن از خواب در حوضچه‌ای که در گوشه‌ای از قصر بود خودش را می شوید. در همان موقع بود که تصمیم گرفت از خانه خودش که در جوار قصر پادشاهی بود لباسهایش را بکند، حوله‌ای به تن کند و به بیرون بدود. همین کار را کرد. وارد قصر شد. نگهبانهای قصر با خودشان میگفتند رمال باشی دیوانه شده، ولی هیچ کس جرأت نمی‌کرد جلوی او را بگیرد. رمال باشی با همین وضع خودش را دوان دوان به حوضچه رساند و در آن حوضچه‌ای که پادشاه در حال شستن خودش بود دستهای او را گرفت و او را از حوضچه بیرون کشید. رمال باشی اطمینان داشت که با این کارش پادشاه و درباریان به دیوانگیش مطمئن می شوند و از دربار بیرونش می کنند. اما در همان موقع بود که سقف بالای آن حوضچه فرو ریخت و پادشاه با نگاهی که باز هم پر از تحسین بود به او نگاه می کرد. سپس به رمال باشی گفت: باز هم یک بار دیگر جان مرا نجات دادی. من دوست و همدمی بهتر از تو نخواهم داشت. رمال باشی که میدید هر کاری میکند همه نقشه هایش نقشه بر آب میشود نزدیک بود از ناراحتی و ترس بزند زیر گریه. درباریان دور رمال باشی حلقه زده بودند و فقط از او تشکر میکردند که توانسته برای چندمین بار جان پادشاه را نجات دهد. به این ترتیب برعکس تصمیم رمال حالا دیگر برای پادشاه و درباریانش شکی باقی نمانده بود که رمال باشی از تمام اسرار غیب با خبر است و در پیشگویی وقایع هیچ کس به گرد پای او هم نمی رسد. پادشاه می گفت که رمال باشی فقط یک پیشگو نیست، بلکه یک مرد قهرمان و شجاع است. از این به بعد باید همیشه کنار من باشد و در دربار من. از رمال با وفاتر و فداکارتر وجود ندارد. من باید در همه کارهایم با او مشورت کنم. بعدم پادشاه رمال باشی را مشاور مخصوص خودش معرفی کرد.
اما رمال باشی که فهمیده بود با دیوانه بازی هم نمیتواند از دست سرنوشت فرار کند، برای اینکه از دست ترس و اضطراب‌هایش رها شود از قصد بیرون زد و سر به کوه و صحرا گذاشت. از آن به بعد کسی از او هیچ خبری نداشت. حتی زن جوان و باهوشش چندین سال در شهرهای دور و نزدیک در جستجوی او میگشت، اما به نتیجه‌ای نرسید. این گونه شد که داستان رمال و حمال باشی ما به آخر رسید. حالا اگر شما جای رمال قصد بودین، این همه ثروت و دارایی و جاه و مقام رو رها می‌کردین و سر به صحرا و بیابان می‌گذاشتین و خودتون را گم و گور می‌کردین یا نه؟ حتما نظراتتون رو برای ما کامنت کنین. ممنون از اینکه تا این لحظه با من همراه بودین. امیدوارم قبل از تموم شدن قصه چشم هاتون به خواب رفته باشه و البته یادتون نره برای شنیدن قصه های بعدی کانال رو دنبال کنین و برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کنین. ممنون از اینکه تا پایان قصه با ما همراه بودین.